درود و مهر به تو دوست داشتنی، تو رفیق خوبم که همراه و همسفر منی توی کانال راز. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز، هر جغرافیایی که هستی، حالی خوب، لبی خندون و دلی پر امید داشته باشی. خداوند همه چیزو در یک روز نیافریده، پس چه چیزی باعث میشه که من فکر کنم میتونم همه چیزو توی یه روز درست کنم؟ ما نسلی هستیم که عجله داره، عجله برای موفق شدن، عجله برای پولدار شدن، عجله برای رسیدن به رویاها. اما حقیقت اینه که یکی هم هست که میادش اینو فقط تو افکارش داره و دست روی دست میذاره. نمیشه توقع داشت که کسی کاری نکنه و به نتیجه برسه، یا اینکه با عجله بخواد به همه چیز برسه. خیلی از چیزها برای موفقیت ما لازمه و همین الان هم دور و برمون هست. فرصت‌ها، آدم‌ها، مهارت‌ها و صد البته شکست هامون، و ما اونا رو نمیبینیم چون هدفامون رو شفاف تعریف نکردیم، چون به مغزمون یاد ندادیم چه چیزی مهمه. مغز ما دنبال همون چیزی میگرده که ما بهش گفتیم اهمیت داره، و اگر ندونیم چه چیزی میخوایم طبیعیه که هیچ نشونه ای رو هم تشخیص نده. در طول زندگی هیچ وقت از کسایی که با افکارمون موافق بودن چیزی یاد نگرفتیم. همیشه رشد از دل چالش ها به وجود میاد، از دل مخالفت ها، انتقاد ها، پیشنهادات، از دل لحظه هایی که مجبوریم دوباره فکر کنیم. و شاید عجیب ترین حقیقت این باشه که تنها کسی که عمیق ترین درجه بدبختی رو تجربه کرده میتونه عمیق ترین درجه خوشبختی رو هم درک کنه. انسان باید مرز تاریکی رو لمس کنه تا بفهمه نور چه ارزشی داره. باید به مرز از دست دادن برسه تا بفهمه زنده بودن چقدر معجزه است. شاید قرار نیست همه چیز رو سریع به دست بیاریم، شاید قرار اینه که آهسته بسازیم، عمیق بفهمیم و در مسیر رشد باشیم. اینو گفتم که ذهن خودم و تو رو آماده کنم برای دریافت پیام امروز. با این غزل و پیام از حافظ میخوایم از هیاهو شلوغی‌های روزمره فاصله بگیریم تا ببینیم کائنات در قامت این غزل حافظ چه پیامی برامون داره. من سکوت میکنم تا پس افکارت فرصت داشته باشی که تمرکز کنی، نیت کنی. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل امروز. غزل شماره 90 از لسان غیب. حافظ شیرازی میگه: ای هدهد صبا، به صبا میفرستمت، بنگر که از کجا به کجا میفرستمت. حیف است طایری چو تو در خاکدان غم، زینجا به آشیان وفا میفرستمت. در راه عشق مرحله قرب و بعد نیست، میبینمت عیان و دعا میفرستمت. هر صبح و شام قافله ای از دعای خیر، در صحبت شمال و صبا میفرستمت. تا لشکر غمت نکند ملک دل خراب، جان عزیز خود به نوا میفرستمت. ای غایب از نظر که شدی هم نشین دل، میگویمت دعا و ثنا میفرستمت. در روی خود تفرج صنع خدای کن، کاینه خدای نما میفرستمت. تا مطربان ز شوق منت آگهی دهند، قول و غزل به ساز و نوا میفرستمت. ساقی بیا که هاتف غیبم به مژده گفت، با درد صبر کن که دوا میفرستمت. حافظ: سرود مجلس ما ذکر خیر توست،
بشتاب هان که اسب و قبا میفرستمت. بریم ببینیم چی دستگیرمون میشه امروز. این غزل 90 حافظ تقریبا بیتاش حال و هوای آیه‌های قرآنی رو داره. وقتی این غزل رو میخونی قشنگ میتونی وارد دنیای فکر و اندیشه های حافظ بشی و بفهمی تو چه فضایی سیر میکرده. اول غزل وقتی از فرستادن هدهد به سرزمین سبا حرف میزنه داره یه اشاره مستقیم به داستان سلیمان و بلقیس میکنه. بعدش میگه توی عشق اصلاً بحث دوری و نزدیکی راه مطرح نیست. آخرش هم میگه هاتف غیب بهش خبر داده که به زودی دوا و درمان از راه میرسه و درمان میشه اون دردی که داره اذیتش میکنه. توی بیت اوله که میگه ای هدهد سبا به سبا میفرستمت، بنگر که از کجا به کجا میفرستمت. میگه رفیق هدهد عزیزم میخوام تو رو بفرستم پیش سرزمین سبا. حالا یه لحظه فکر کن ببین مسیر چقدر طولانیه از اینجا تا اونجا. حافظ داره نشون میده که کار بزرگی داره انجام میشه، مثل یک پیام رسان که قرار پیام مهمی رو برسونه داره بهش تحفیظ اختیار میکنه. این یعنی هدهد واسه خودش خیلی ارزشمنده و مسئولیتش سنگینه، پس حسابی حواست جمع باشه توی مسیر. حیف است طایری چو تو در خاکدان غم، زین جا به آشیان وفا میفرستم. داره میگه حیفه که یه پرنده با ارزش مثل تو غم و اندوه گیر کنه. به همین خاطر میخواد تو رو بفرسته یه جای بهتر، توی آشیانه وفا، آشیانه‌ای که پر از محبت و عشقه، نه قصه و رنج. یعنی هر کسی ارزش خودشو باید بدونه در چه شرایطی داره زندگی میکنه، تو چه شرایطی داره سیر میکنه. مثل این که میگه تو لایق خوشی و وفایی، نه غم و قصه. و پیامش هم اینه که باید همیشه دنبال جای خوب باشیم. توی بیت سوم میگه در راه عشق مرحله قرب و بعد نیست، میبینمت عیان و دعا میفرستمت. توی عشق فاصله و دوری و نزدیکی مهم نیست. هر جا که باشی میتونم تو رو ببینم و برات دعا کنم. یعنی حتی اگر دوری، انرژی مثبتت به مقصد میرسه. این عشق محدودیت مکان و زمان رو نمیشناسه. حافظ میخواد بگه که دل عاشق همیشه با محبوبش ارتباط داره و هیچ چیز نمیتونه جلوی این ارتباط رو بگیره. هر صبح و شام قافله ای از دعای خیر در صحبت شمال و صبا میفرستمت. هر صبح و شب یک کاروان پر از دعای خوب برات میفرستم. حتی باد شمال و نسیم صبا پیام منو بهت میرسونه. یعنی فرستادن انرژی مثبت و آرزوی خوبی ها همیشگیه برای تو. حتی وقتی دوری باز هم دعای خیر من همراهته، مثل یک عادت روزانه که هر صبح و شب انجام میشه. این یعنی حافظ واقعا داره برات آرزوی خوشی میکنه. تا لشکر غمت نکند ملک دل خراب، جان عزیز خود به نوا میفرستمت. میخوام غم نتونه دل تو رو خراب کنه، پس خودش جون و دلش رو با یه نغمه زیبا پیشت میفرسته. مثل این که میگه نگذار غم ایام، غم دوری تو رو زمین بزنه. انرژی مثبت برات میفرستم. نوا یعنی آهنگ و موسیقی، چیزی که روح رو آروم میکنه. یعنی حافظ میخواد تو رو سر حال نگه داره و نشون میده برای شادی دل آدم باید فعالانه تلاش کنه و در مسیر باشه. ای غایب از نظر که شدی هم نشین دل، میگویمت دعا و ثنا میفرستمت. اگه کسی نیست و از نظرت غایبه، نگران نباش. دلش با توه و برات
دعا و ستایش میفرسته. یعنی حتی وقتی دوری هنوز با تو در ارتباط. این نشون میده که محبت واقعی وابسته به حضور فیزیکی نیست. دوست داشتن و یاد کسی بودن همیشه معنا داره و دعای خوب هم میتونه جایگزین بودن باشه. دلبسته باشیم نه وابسته. دلبسته که باشی دیگه مهم نیست کجایی، تو چه شرایطی، دلت گیره. توی بیت 7 میگه یک نگاه به خلقت آفرینش خدا بنداز و لذت ببر. هر چیزی که خلق شده جلوه‌ای از خداست. مثل این که حافظ میگه چشماتو باز کن و زیبایی ها رو ببین. با این کار حس خداشناسی تو زیاد میشه. همه چیز اطرافت میتونه یک آینه از ذات خدا باشه و اون رو میخواد بهت نشون بده. تا مطربان ز شوق منت آگهی دهند، قول و غزل به ساز و نوا میفرستمد. میخواد مطربا از خوشحالی خبر بدن. پس حافظ با شعر و موسیقی پیامش رو میفرسته. یعنی شعر و موسیقی مثل یک نامه عاشقانه عمل میکنه، یک نوای خوش، یک ساز کوک و باعث میشه شادی و محبت به مقصد برسه. یه جور پیوند بین دل و هنر دلش داره برقرار میکنه و نشون میده که هنر میتونه حامل پیام و انرژی مثبت باشه. ساقی بیا که هاتف غیبم به مژده گفت، با درد صبر کن که دوا میفرستمد. ساقی رو صدا میکنه چون خبر خوش از عالم غیب اومده. میگه صبر کن چون به زودی دوا و درمون در راهه. یعنی هر دردی موقتیه و خبر خوب داره. حافظ میخواد امید بده و دل کسی که غم داره رو آروم کنه. این نشون میده که صبر و امید 2 ابزار خیلی مهمه و حتی وقتی سختی هست راه حل هم در راهه. و در بیت آخر میگه حافظ سرود مجلس ما ذکر خیر توست، بشتاب هان که اسب و قبا میفرستم. میگه غزل و شعر من پر از یاد و دعای خیر توه، پس بیا و سری برگرد چون پیام من آماده فرستاده شدنه. اسب و قبا یعنی هر چی که لازم باشه آماده کرده تا برسونه بهش. یعنی حافظ میخواد تأکید کنه که برات ارزش قائل شده، همه چیز فراهمه تا پیام خوش برسه بهت و تو هم باید سریع استقبال کنی ازش و بهره ببری. بریم یه نگاهی به پیام کلیش بندازیم قبل از اینکه بخوایم با توجه به نیت تو فال امروز رو از توش برداشت کنیم. غزل 90 حافظ یک پیغام عمیق و امیدوار کننده است. حافظ به همون میگه که عشق واقعی و محبت حقیقی همون جور که گفتم محدود به فاصله و مکان نیست. یعنی حتی اگر یک نفر از نظر غایبه یا ازت دور شده دلش هنوز با توه و چقدر پر انگیزه دارم اینو میگم که انرژی مثبت و دهاش همیشه به سمت تو حرکت میکنه. یعنی عشق و دوستی واقعی همیشه راه خودش رو پیدا میکنه و هیچ چیز نمیتونه جلوی جریانش رو بگیره. یه بخش مهم دیگهش اینه که صبر و امید خیلی ارزشمنده. ممکنه الان تو شرایط سخت یا دلگیری باشی، درد داشته باشی یا دلتنگ باشی. حافظ میگه که به زودی دوا و آرامش تو میاد، مشکلات تموم میشه و همه چیز راه خودش رو پیدا میکنه. حتی وقتی اوضاع خراب به نظر میرسه یک پیام امید همیشه پشتشه. این غزل پر از نشونه و اشاره های معنویه، مثل داستان همون هدهد و سفرش به سبا که یادمون میاره زندگی مسیر داره و هر اتفاق و هر کسی که سر راهمون قرار میگیره یه دلیل داره و ارزش خودش رو نشون میده. همچنین
حافظ یادمون میاره که نباید فقط تو غم و غصه فرو بریم، بلکه باید چشممون رو به زیبایی‌ها و نعمت‌های زندگی که دور و برمون هست باز کنیم. چه بسیار اتفاقهای مثبتی که همین الان دور و بر من و تو داره رخ میده تو زندگی خودمون و من و تو ازش غافلیم، مثلا به چشممون نمیاد داراییامون، انقدر که به فکر نداشته هامون هستیم. میگه نغمه ها، دعاها، هنر و موسیقی میتونه دل ما رو آروم کنه و انرژی مثبت بده. یعنی حتی وقتی شرایط سخت میشه همیشه چیزی هست که دل رو سبک کنه و روح رو تازه نگه داره. ازت میخواد که دلتنگ نباش، صبر داشته باش، امیدتو از دست نده، دل و ذهنت رو با دعا و عشق و زیبایی پر کن و مطمئن باش که راه حل ها و شادی ها و آرامش به سمتت میان. یعنی حتی وقتی حس میکنی که دیگه همه چیز دور و دست نیافتنیه، یک نیروی همیشه در جریان حرکت و حفاظت ازت هست که میخواد حالت خوب باشه و به آرامش برسی. این پیام مثل یک یاداوریه که زندگی پر از نوسان و سختیه، ولی عشق، امید و انرژی مثبت همیشه راه خودش رو پیدا میکنه و کسی که دلش پاک و نیتش درسته همیشه به نتیجه میرسه. پس یه نفس عمیق بکش، فکر مثبت داشته باش و آماده باش که خبرهای خوب و شادیهای کوچیک و بزرگ سر راهت بیاد. و چیزی که دوست دارم بگم اینه که رفیق یادت باشه عشق و امید هیچ وقت محدود به زمان و مکان نیست. حتی اگر الان دوری، غم داری یا همه چیز سخت و سنگین به نظر میرسه، دل و نیتت همیشه راه خودشو پیدا میکنه. حافظ تو این غزل بهت گفت صبر کن، دعا کن و به زیبایی های کوچک زندگی توجه داشته باش، چون به زودی راه حل ها میان سمته. همیشه یه چیزی هست، به خدا همیشه وسط گرفتاری ها، همون موقعی که دیگه درا بسته شده، همه جا تاریکه و فکر میکنی دیگه بازی اینجا تموم شده و دنبال این میگردی که خدای از کی کمک بگیرم، به کی بگم، همون موقع میبینی یک نور امیدی، یک تماس تلفنی، یک اتفاقی، یک اسمسی و قبل از اینکه خوشحال بشی بعضی موقع آدم بغضش میگیره، بعضی موقع آدم اشک تو چشاش جمع میشه، میگه مگه میشه انقدر همه چی سر وقتش به موقع اتفاق بیفته. یه نغمه، یه لبخند، یه فکر خوب من میتونه همین کارو بکنه به خدا. و باور کن وقتی دل پاک باشه و نیت درست، خدا خودش کمکت میکنه. پس با دل باز حرکت کن، امیدتو نگه دار و مطمئن باش که حتی تو سخت‌ترین روزها نور و آرامش در انتظار توست. و همون جوری که قول داده بودم بریم سراغ فال امروز، اون چیزی که منتظرشی، اون آره یا نه، اون انجام بده نده، اون نیتی که داری و بیا اینجا با هم دیگه بهش بپردازیم. فال امروزت اینه که میگه به شدت درگیر مسائل دنیوی کردی خودتو، حیف که انقدر اسیر مسائل پوچ شدی. پیام ازت میخواد که یکم بیا و بدون که خودشناسی اولین مرحله خداشناسیه. خدا نیازی نداره که من و تو بشناسیمش، این برای آرامش من و توه. قابلیت‌های خودتو بشناس، توی کسب کمالات بکوش. نیتی که داری پیام داره بهت میگه زوده، مقدماتش کاملا مهیا و آماده نیست و اصولاً ممکنه که ناپخته باشه و نسنجیده باشه. توی فعال امروزت اینه که توی راه عشق باید رنج و زحمت زیادی رو تحمل کنی. راه عشق راه پرخطریه که مبارز قوی میخواد و اگر نیتت آماده است بدون که این هفته
خبر خوش و دیداری موفقیت آمیز قرار نصیبت بشه. این ملاقات برات مژده‌های فراوونی داره و چقدر جالب که بدونی که درای سعادت قرار به روت باز بشه و موفقیت و کامیابی نصیب توه. خبری که فکرشم نمی کردی قراره بهت برسه و این میشه گفت که برای تو کاملا مبارکه. پس همینطوری که حضرت حافظ میگه خبر و هدیه خوبی همراهت هست، چقدر خوبه که اگر دینی گردن کسی، اگر نظری داری، اگر وعده‌ای به کسی دادی، تو هم دستگیر باشی. توی فعال امروزت میگه که آدم تند مزاجی هستی و زود عصبانی میشی، ولی خب قلبت عین این چشمه هایی که از کوه سرازیر میشه و زلاله، و میگه عین چشمه قلبت زلاله. میگه سعی کن به اعصاب خودت مسلط باشی، چون حیفه یک آدمی مثل تو اینقدر زود رنج باشه، در حالی که میتونه برای دیگران پر از حال خوب و اون سطح اطمینان دیگران باشه. زمانی که تو بتونی یک آدم امن برای دیگران باشی، آرامش رو نه تنها برای خودت بلکه برای اطرافیانت هم به هر مقام میاری، ولی اون روی تند مزاجی مانع از این میشه که دیگران به ما نزدیک بشن. و در آخرم اینو داره برات با نیتی که داشتی، میگه برنده ماجرا با جبران اشتباه خودش تأسف و پشیمونیشو نشون میده. یعنی یعنی اون آدمی که شخصیت برنده رو همیشه داره، حتی اگر اشتباه کنه با تأسف و پشیمونی میاد و بازی رو یه بار دیگه از سر میگیره. اما آدمای بازنده همیشه میگن که متاسفم، حالا شده و پیش اومده. یعنی آدم برنده در صدد جبرانه و چقدر خوبه که ما برنده بازی زندگیمون باشیم. و این بود پیام و فال امروز. ممنونم که حوصله کردی و تا اینجا با من همراه بودی. پروردگارا مرا به بزرگی چیزهایی که داده‌ای آگاه کن، تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم را بر هم نزند. پروردگارا اگر قرار است بسازیم قدرت ما، و اگر قرار است بسوزیم طاقت ما عطا بفرما. پروردگارا به حق عزت دیاریمون کن که دیرتر برنجیم، زودتر ببخشیم، کمتر قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدیم. پوینده باشی و پایدار.